در سالهای اخیر هر بار که خبر تازه‌ای از خرید یا نوسازی تجهیزات نظامی ایران منتشر می شود، یک سوال مهم دوباره بر سر زبانها می افتد. آیا این تجهیزات می توانند موازنه قدرت در منطقه را تغییر دهند یا تنها بخشی از یک برنامه نوسازی معمولی هستند؟ پاسخ این سوال به یک سلاح یا یک جنگنده محدود نمی شود، زیرا در دنیای امروز قدرت نظامی از کنار هم قرار گرفتن ده‌ها سامانه مختلف شکل می گیرد. جنگنده، سامانه پدافندی، بالگرد، موشک، پهپاد، رادار و تجهیزات جنگ الکترونیک همگی مانند قطعات یک پازل هستند که در کنار یکدیگر معنا پیدا می کنند. به همین دلیل وقتی درباره تسلیحات جدید خریداری شده ایران صحبت می شود، باید تصویر کلی را دید، نه فقط یک تجهیز خاص. ایران با تمرکز بر بومی‌سازی و توسعه فناوری‌های در سالهای اخیر مقام‌های ایرانی از برنامه‌های مختلف برای نوسازی تجهیزات دفاعی و همچنین همکاری‌های نظامی با برخی کشورها سخن گفتند. در کنار این موضوع گزارش‌هایی درباره تحویل برخی تجهیزات جدید نیز منتشر شده است. هرچند بخش قابل توجهی از جزئیات نظامی به دلایل امنیتی منتشر نمی شود، اما همین اطلاعات رسمی نشان می دهد که هدف اصلی افزایش توان عملیاتی و جایگزینی بخشی از تجهیزات قدیمی با سامانه‌های جدیدتر است. یکی از مهمترین حوزه‌ها نیروی هوایی است. سالها تحریم باعث شده بود بسیاری از جنگنده‌های ایران به دهه‌های گذشته تعلق داشته باشند. اگرچه این هواپیماها طی سالهای مختلف ارتقا پیدا کرده اند، اما ورود جنگنده‌های جدید می‌تواند قابلیت‌هایی را اضافه کند که پیش از این در اختیار نیروی هوایی نبود. رادارهای پیشرفته‌تر، سامانه‌های الکترونیکی مدرن‌تر، توان حمل تسلیحات متنوع‌تر و برد عملیاتی بیشتر تنها بخشی از مزایایی هستند که یک جنگنده جدید می‌تواند وارد ساختار عملیاتی شود. اما نکته مهم اینجاست که خرید یک جنگنده تنها به معنای اضافه شدن یک هواپیما نیست. هر جنگنده جدید روش‌های تازه آموزش، تاکتیک‌های جدید رزمی، تجهیزات پشتیبانی و فناوری‌های متفاوتی را نیز وارد سازمان نظامی می‌کند. به همین دلیل است که بسیاری از تحلیلگران معتقدند ارزش واقعی چنین خریدهایی در بلند مدت مشخص می‌شود. در کنار نیروی هوایی، سامانه‌های پدافند هوایی نیز جایگاه ویژه‌ای دارند. تجربه جنگ‌های سالهای اخیر نشان داده است که حتی پیشرفته‌ترین جنگنده‌ها نیز بدون پشتیبانی یک شبکه پدافندی و کارآمد آسیب‌پذیر خواهند بود. به همین دلیل بسیاری از کشورها همزمان با نوسازی ناوگان هوایی، سامانه‌های دفاع هوایی خود را نیز تقویت می‌کنند. ترکیب رادارهای برد بلند، سامانه‌های موشکی و شبکه فرماندهی می‌تواند توان دفاعی را به شکل قابل توجهی افزایش دهد. موضوع دیگری که نباید نادیده گرفت پهپادها هستند. شاید 2 دهه پیش پهپادها تنها ابزار شناسایی محسوب می شدند، اما امروزه به یکی از مهمترین عناصر میدان نبرد تبدیل شده اند. پهپادها می توانند اطلاعات جمع‌آوری کنند، مأموریت‌های مراقبتی انجام دهند و در برخی موارد نقش رزمی نیز داشته باشند. به همین دلیل توسعه و به کارگیری آنها به بخشی جدایی ناپذیر از برنامه‌های نظامی بسیاری از کشورها تبدیل شده است. از سوی دیگر تجهیزات جنگ الکترونیک اهمیت روزافزونی پیدا کرده اند. امروز بسیاری از نبردها پیش از شلیک نخستین موشک آغاز می شوند. اخلال در ارتباطات، حفاظت از سامانه‌های خودی، کاهش اثرگذاری حسگرهای دشمن و مدیریت طیف الکترومغناطیسی همگی بخش مهمی از نبردهای مدرن هستند. بنابراین هر گونه نوسازی تجهیزات نظامی بدون توجه به این حوزه ناقص خواهد بود.
حال تصور کنید تمام این تجهیزات در قالب یک شبکه واحد فعالیت کنند. جنگنده اطلاعات خود را با سامانه پدافندی به اشتراک می‌گذارد. پهپادها تصاویر زنده از میدان نبرد ارسال می کنند، رادارهای زمینی تهدیدها را شناسایی می کنند و مرکز فرماندهی همه این اطلاعات را در لحظه تحلیل می کند. در چنین شرایطی قدرت واقعی نه در یک جنگنده یا یک موشک، بلکه در هماهنگی و سرعت انتقال اطلاعات میان همه اجزا شکل می گیرد. یکی دیگر از موضوعات مهم تسلیحات هوشمند است. در سالهای اخیر بسیاری از کشورها به سمت استفاده از مهمات هدایت شونده حرکت کرده اند. این تسلیحات با دقت بیشتر احتمال موفقیت عملیات را افزایش می دهند و در برخی مأموریت‌ها نیاز به استفاده از تعداد زیاد مهمات را کاهش می دهند. اگر یک نیروی هوایی به چنین تجهیزاتی مجهز باشد، توان عملیاتی آن افزایش پیدا می کند، حتی اگر تعداد هواپیماهایش ثابت بماند. البته نباید فراموش کرد که خرید تجهیزات تنها آغاز مسیر است. نگهداری، تعمیرات، آموزش خدمه، تأمین قطعات یدکی و آمادگی عملیاتی همگی به همان اندازه اهمیت دارند. بسیاری از سامانه‌های پیشرفته جهان تنها زمانی عملکرد مطلوب دارند که از پشتیبانی فنی مناسب برخوردار باشند. به همین دلیل توسعه زیرساخت‌های نگهداری نیز بخش مهمی از هر برنامه نوسازی نظامی محسوب می‌شود. در کنار این موارد مسئله بازدارندگی نیز اهمیت ویژه‌ای دارد. در علوم نظامی گاهی صرف اطلاع طرف مقابل از وجود تجهیزات جدید می‌تواند بر تصمیم گیری او تأثیر بگذارد. به بیان دیگر، هدف برخی سامانه‌ها تنها استفاده در میدان نبرد نیست، بلکه ایجاد تردید در محاسبات احتمالی رقبا نیز هست. این همان مفهومی است که از آن با عنوان بازدارندگی یاد می شود. از نگاه راهبردی، آینده میدانهای نبرد بیش از هر زمان دیگری به اطلاعات وابسته خواهد بود. کشوری که بتواند زودتر تهدید را شناسایی کند، سریعتر تصمیم بگیرد و هماهنگی بیشتری میان نیروهای خود ایجاد کند، معمولاً شانس بیشتری برای موفقیت خواهد داشت. به همین دلیل بسیاری از کارشناسان معتقدند ارزش سامانه‌های ارتباطی، راداری و فرماندهی گاهی کمتر از ارزش یک جنگنده یا سامانه موشکی نیست. در نهایت اگر بخواهیم درباره تجهیزات جدید خریداری شده ایران جمع‌بندی کنیم، باید گفت که اهمیت آنها تنها در افزایش تعداد تجهیزات خلاصه نمی شود. ارزش واقعی زمانی مشخص می شود که این سامانه ها در کنار تجهیزات بومی، زیرساخت‌های پشتیبانی، آموزش نیروها و شبکه فرماندهی به صورت هماهنگ عمل کنند. اگر این هماهنگی به درستی ایجاد شود، هر تجهیز جدید می تواند بخشی از یک تحول بزرگتر در توان دفاعی کشور باشد. به همین دلیل است که تحلیلگران نظامی می گویند در جنگ‌های آینده پیروزی تنها با داشتن پیشرفته ترین سلاح به دست نمی آید، بلکه متعلق به کشوری خواهد بود که بتواند همه اجزای قدرت نظامی خود را به یک شبکه هوشمند، سریع و هماهنگ تبدیل کند. شبکه‌ای که در آن هر جنگنده، هر رادار، هر سامانه پدافندی و هر پهپاد بخشی از یک تصویر واحد باشد و در کنار هم قدرتی بسیار بیشتر از مجموع توانایی‌های فردی خود را ایجاد کنند. به نظر شما ایران از کدوم کشورها تجهیزات جدید خریداری میکنه؟ توی کامنت ها حتما بنویسید.